بسم الله الرحمن الرحیم. شروع میکنیم به نام خداوند پاک. سلام دوستای عزیز، چطور هستین؟ خوب هستین؟ خدا کنه که دارای صحت کامل باشه، لباس عافیت عزت بر تنتان باشه، دلایتان پر از شادی و لبایتان پر از خنده باشه. دوستای قندم، شما به آشپزخانه من خوش آمده. امروز آشپزی ما شما یک بریانی مزه‌دار می باشه. بریانی گوشت گوسفند که ما 2 کیلو گوشت گوسفند گرفتیم، برنجام شستیم، تر کردیم، گوشتام شستیم پاک و ستره و مواد بریانی ما این مساله می باشه که این مساله از دکان ترکا، افغانا، ایندیا پیدا میشه. در دکان ایندیا خوبتر و بهتر، با کیفیتتر و ارزانتر می باشد دوستای خندم. و سالندش گلپی جور میکنم که گلپی بانجان رومی، مساله که خود ما داریم، پیاز دیگه این چیزها می باشن، نمک، روغن قدر ضرورت. یک سلاطه تند و تیز مزه‌دار هم جور میکنیم. شما نگویی که ترکاری داره چرا سلات جور نمیکنه. اولادای ما یک کدامش اگه سلات بخوره دیگهشان سلاطه تند و تیز وطنی را خوش داره. دوستای قندم با ما باشه که من در جریان چی میکنم. خدا کنه که به شما خسته کن تمام نشه. ای خالق یکتا، ای خوب و بی همتا، هر جا گذر کردم دیدم نشانت را، هستی از آن تو ای ماه دل آرام، من کی توانم گفت حمد و ثنایت را. یا رب خدای من، ای مهربان من، نام تو و یادت آرام جان من. یا رب خدای من، ای مهربان من، نام تو و یادت آرام جان من. تو خالق دشتا که ها بیابانی، رحیم و رحمانی، خدای سبحانی، بخشنده و دانا، محبوب خوبانی، دارم به تو امید وقت پریشانی. یا رب خدای من، ای مهربان من، نام تو و یادت آرام جان من. یا رب خدای من، ای مهربان من، نام تو و یادت آرام جان من. ای خالق من خدای انسا جان، درد مرا درمان، رنج مرا پایان. ای یار مظلومان، پناه حق جویان، پرورده ای ما را از لطف و از احسان. کلام پر مهرت بهار جان ماست، ذکر و مناجات ورد زبان ما. دستم بگیر یارم در هر زمان هر جا، بر راه من افروز نور هدایت را. یا خدای من، ای خالق یکتا،
همتا، هر جا گذر کردم دیدم نشانت را، هستی از آن تو ای ماه دل آرام. من کی توانم گفت حمد و ثنایت را، یا رب خدای من ای مهربان من، نام تو و یادت آرام جان من. یا رب خدای من ای مهربان من، نام تو و یادت آرام جان من. یا رحمانو یا رحیم یا مالکو یا حکیم یا محیمین یا حسیب یا مجیبو یا رقیب یا الله الله یا الله الله یا الله الله یا الله الله. تو خالق دشتا که و بیابانی، رحیم و رحمانی خدای سبحانی، بخشنده و دانا محبوب خوبانی، دارم به تو امید وقت پریشانی. یا رب خدای من ای مهربان من، نام تو و یادت آرام جان من. یا رب خدای من ای مهربان من، نام تو و یادت آرام جان من. ای خالق منان خدای انساجان، درد مرا درمان رنج مرا پایان. ایار مظلومان پناه حق جویان، پرورده ای ما را از لطف و از احسان. کلام پر مهرت بهار جان ماست، ذکر و مناجات ورد زبان ماست. دستم بگیر یارم در هر زمان هر جا، بر راه من افروز نور هدایت را. یا خدای من یا رحیم یا مهربان من، یا حکیم یا متحیمین. ای خالق یکتا ای خوب و بی همتا، هر جا گذر کردم دیدم نشانت را، هستی از آن تو ای ماه دل آرام. من کی توانم گفت حمد و ثنایت را، یا رب خدای من ای مهربان من، نام تو و یادت آرام جان من. یا رب خدای من ای مهربان من، نام تو و یادت آرام جان من. یا رحمانو یا رحیم یا مالکو یا حکیم یا محیمین یا حسیب یا مجیبو یا رقیب یا الله الله یا الله الله یا الله الله یا الله الله. تو خالق دشتا که و بیابانی، رحیم و رحمانی خدای سبحانی، بخشنده و دانا محبوب خوبانی،
وقت پریشانی یارب خدای من ای مهربان من نام تو و یادت آرام جان من یارب خدای من ای مهربان من نام تو و یادت آرام جان من ای خالق من خدای انسا جان درد مرا درمان رنج مرا پایان ای یار مظلومان پناه حق جویان پرورده ای ما را از لطف و از احسان کلام پر مهرت بهار جان ماست ذکر و مناجات ورد زبان ماست دستم بگیر یاره در هر زمان هر جا مجدد دوستای خندم بریانی که گفته بودم پخته میکنم شما دیده که دانه به دانه نشانتان دادم پخته شد آماده شد کشیدیم که نوش جان کنیم دوستای قندم همراه بریانی گفتم گلپی میکنم که این گلپی سالندش گلپی سلاته دوغ بادرنگ هم کردم دوستای قندم دیشم کل برنج من نکشیدم که بچه کایم یک چند دانش نیستن مکتب هستن این برنج سلاته گلپی سالندش دوستای قندم شما ببینید که چقدر مزهدار لذیذ آمده که من یک قاشق بگیرم نوش جان کنم که اینا شما سعی کنید که گوشتشان همتون نرم ملایم و خوبش آمده دوستای شیرینم زیاد مزهدار باش که مام نوش جان کنم کمکی و به به زیاد مزهدار زیاد خوبش شما همراه فامیلتون دست جمعی یک جای شوی نوش جان کنید تو پخته کنید تهیه کنید نوش جان کنید دوستای قندم همیشه خوش و خوشبخت باشید سرفراز و سربلند باشید در کل دنیا که هستید خوشی ها نصیبتان باشه تا فردا که باز ما به اولادایم چی جور میکنم چه تهیه میکنم شما را به خداوند پاک مسپارم خدا حافظ شب روزتان خوش ای خالق یکتا ای خوب و بی همتا هر جا گذر کردم دیدم نشانت را هستی از آن تو ای ماه دل آرام من کی توانم گفت حمد و ثنایت را